خب بینندگان عزیز، با سلام به شما. امیدوارم که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز دوشنبه است، ششم آبان ماه 1398، و به استقبال فردا روز کوروش، هفتم آبان ماه، که شنیدم آخوندها گویا گفتن ما اجازه نمیدیم تظاهراتی یا به اصطلاح مردم اونجا جمع بشن در پاسارگاد. این رو هم باید از دوستانی که دستن در کار رادیو تلویزیون های مختلف هستن باشیم، که وقتی هم مردم یک کاری رو آغاز میکنن، اینها از اینجا خرابش میکنن. و اما ببینیم که دوشنبه مهمترین خبر چی هست. یکم برنامه رو زودتر شروع کردم که از اون وقت زودتر تموم کنم برم، چون با دوستانی که قرار بود مصاحبه داشته باشیم متاسفانه مشغولن و نتونستن بیان. ما گفتیم خب بهتر برنامه رو اجرا کنیم بریم به کارهای دیگه برسیم. مثل شما دنبال کار، دنبال پول، صحبت از پول شد، حمایت یادتون نره. مهمترین خبری که از روز شنبه، یه شنبه، دو شنبه به اصطلاح توی آمریکا هست، کشته شدن ابوبکر البغدادی، یا به قول اینها ابوبکر بغدادی. این تا حالا چندین بار گفته بودن کشته شده، حتی ترکیه یه بار گفته بود که توی خاک ترکیه کشته شده و اینها، ولی گویا دیگه این بار با دی ان ای آزمایش کردن و خبر کشته شدن این، سنی هم به اون صورت نداشته، 48 سالش بوده. و میدونید که این قبلا هم در دست آمریکایی‌ها اسیر و زندانی بوده در عراق، بعد اون از اونجا آزاد میشه. همون اشتباهی که به اصطلاح نیروهای آمریکایی رو از اونجا آوردن بیرون و یه سری از اینا آزاد شدن، و این وقتی آزاد شد سال 2014 دیگه از القاعده جدا شد و گفت آیسیس. آیسیس هم اگر چیز کنید میشه حکومت شرعی یا دینی عراق و سوریه و شام و اینها، هم شامات میگفتن اون وقتا. و جالبه وقتی هم از زندان آزاد شده بوده، سر راهش چندین هلیکوپتر و اسلحه های سبک و سنگین آمریکایی‌ها و 250 میلیون دلار پول از بانک عراق. خیلی جالبه، من و شما این برون برمیریم، اگه 100 دلار تو جیبمون باشه نگرانیم، ناراحتیم، ولی اینا توی اون شلوغی آشوب 250 میلیون دلار باهاش بوده. در صورت پریشب آقای ترامپ دیروز صبح میگفت با آب و تاب که زدیم و کشتیمش، و منم نشسته بودم نگاه میکردم و طبق معمولم اعتبار رو به خودش میده، برعکس این چیزی که در زمان اوباما وقتی که بن لادن رو کشتن گفت هی به اوباما تبریک نگین، کردیت و اعتبار این کار رو به اوباما ندین، مأمورین این رو کشتن، یعنی باید به اونها بگین. ولی چون خودش میونه بدی داره با مأمورین CIA و FBI و حتی یه جاهای اینها رو خائن خطاب میکرد و میگفت که اینها برای مردم آمریکا کار نمیکنن و اینها، چرا؟ چون دوزی ها سو استفاده های این رو یکی پس از دیگری آوردن بیرون. دیروز بالاخره مجبور شد که از اینها هم تشکر کنه، ولی خیلی کوتاه و مختصر، همش برگشت به خودش. و خیلی بده که یک کسایی مثل این که دهن گشادی دارن و حرف میزنن و فیلماش موجود هست، اون موقع همچین چیزی رو گفته و نوشته، نوشتش رو هم دیشب نشون میداد که خودش گفته به اوباما کردیت ندین، چون اوباما که اینو نکشته، مامورین کشتنش. خب حالا یکی به این بگه نادان، حالا که دیگه هیچ کس اینو نکشت، این خودش خودشو منفجر کرده گویا با از این جلیقه هایی که بمب و اینها روش هست، و میگن مدت ها بوده با این میخوابیده و میدونسته که بالاخره یک روزی یک چنین سرنوشتی در انتظارش هست، و گویا چند تا زن و بچه و اینها، و این خیلی کار نادانی انجام داده، میگن حماقت، احمقانه انجام داده، که رفته بوده جایی که مقر داعشیان نیست، کلی هم گذشته بوده از به اصطلاح نیروهای سوری و عراقی و ترکی و اینها، تا رفته بوده اونجا و توی اون نزدیک مرز ترکیه ولی در سوریه، بالاخره کشتنشو. این هم مثل
قذافی داشته میخواسته از یه تونلی فرار کنه، ولی دیگه اونجا میفرستن این سگا رو دنبالش و خودش رو منفجر میکنه، گویا 3 تا از بچه هاش هم باهاش کشته شدن. در صورت یکی دیگه کمتر، حالا ببینیم کی میاد و دنبال روی این میشه، یا به اصطلاح میراث این به چه کسی میرسه، چه از لحاظ مالی چه از لحاظ عقیدتی. و اما امروز دوشنبه است، 28 اکتبر 2019، و 6 آبان ماه، اول برنامه بهتون گفتم فردا 7 آبان هست، و 7 آبان الان چند سالی هست که به روز کوروش معروف شده. اگر ما اون موقع ها تاریخ و تقویم داشتیم، پس این دوستان چی میگن که میگن رضا شاه برای ما شناسنامه درست کرده؟ اگر رضا شاه درست کرده، پس چرا خودش قبلا فامیل داشته، اسم داشته؟ و خلاصه تاریخ رو معمولا هر کی می نویسه یک کمی دستکاری میکنه به نفع خودش یا به نفع اون کسی که بهش پول داده. و همین ابوبکر بغدادی، این رئیس آیسیس، کشته شد. و جالبه که چند ماه پیش یه نفر دیگر رو به عنوان جانشین خودش انتخاب کرده بوده، ولی گویا اون هم مثل بن لادن میدونید که یک جانشینی انتخاب کرده بود، ولی جانشینه رو هم کشتن. خلاصه مطلب این که تا حالا چندین بار اینها گفتن ما رهبر شماره 1، رهبر شماره 2، هر هفته دیگه میخندیدیم رهبر شماره 2 رو یا دومین فرمانده رو کشتن. حالا ببینیم چه خواهد شد. و خیلی ها دیروز بلا فاصله گفتن ببین اگر ما نداشتیم نیرو تو سوریه نمیتونستیم این کار رو انجام بدیم. پس یه بار دیگه همین کار ثابت کرد که اون آوردن نیروهای آمریکایی از سوریه بیرون اشتباه بوده و چه عواقبی خواهد داشت ما نمیدونیم. باید به قول اینجا یا wait and see، صبر کنیم و ببینیم. و اما بریم سراغ خبرهایی که براتون گذاشتیم توی این پوشه یا فولدر امروز. اولیش هست بحران عراق، دانش آموزان، دانشجویان و کارمندان به صف معترضان پیوستند. در جریان موج دوم اعتراض‌ها علیه سیاست‌های دولت عراق، تنها در 2 روز جمعه و شنبه دست کم 74 نفر از شهروندان معترض کشته و صدها تن مجروح شدند. خیلی جالبه در اون قسمت دنیا که من و شما از اونجا هستیم، اصلا جون آدم و این انسان اینا ارزشی نداره. والا اینجا برهم الان دیروز، چون این گفت ترامپ گفت این مثل سگ کشته شد، همون چیزی که ما هم میگیم، خیلی ها اینجا اعتراض کردن که سگا شما چرا این قاتل و فلان و اینها رو به سگ تشبیه کردین؟ این همون سگی بوده که رفته دنبالش، حتی یکی دوتا از سگها گویا مجروح شدن. و این ماجرا حالا توی اون قسمت از دنیا چرا جون آدمیزاد ارزش نداره و نداشته از قدیم، این بحثیه که باید در موردش صحبت کنیم وقتی که من و اونها و دیگران و شما ادعا داریم که فرهنگ دنیا از اونجا آمده، حالا چه از آفریقا، مصر، چه از همین قسمت خاورمیانه و الی آخر. صندوق بین المللی پول گفت رفع کسری بودجه سال آینده ایران با نفت 195 دلاری. البته میدونید که نفت رو 100 دلاره و 195 دلار نخواهد بود، چون آمریکا الان قدرت کنترل نفت و بازار نفت رو داره. تا یه کمی اینجا و اونجا تولید نفت یا صدور نفت از کشورهای بدبخت و بیچاره کم میشه، آمریکا شیرای خودش رو باز میکنه و نفت رو به قیمت ارزون نگه میداره. من و شما امروز در آمریکا میتونیم نفت رو ارزونتر از آب و ارزونتر از شیر، ارزونتر از آب میوه که آب شکر قاطیش کردن، اینجا داشته باشیم. گالونی 2.29 دلار، 30 سنت و الی آخر. وزیر خزانه داری آمریکا، این مردک کریه المنظر، گفته که فشار اقتصادی را بر ایران به کمک اسرائیل افزایش می دهیم.
دوستان یادتون باشه این همین اسرائیلیه که آقای نتانیاهو الان برای بار دوم یا سوم توش مونده، یعنی اعتباری به دولت نتانیاهو مردم اسرائیل نداده و ندارن. حالا اون رقیبش مجبور هست دولت تشکیل بده، ولی آمریکای بیچاره بازیچه دست اسرائیل شده. بله، باز همین صندوق بین المللی گفته که بیکاری سبب تشدید اعتراض‌ها در خاورمیانه شده است. خب این که خیلی معلومه، میگفتن پر واضحه که اگه کسی کار و زندگی داشته باشه معمولا اگه بهش بگی بیا بریم تو خیابون تظاهرات، میگه امروز $100 $200 $50 ضرر میکنم، نه خیر من باید برم قسط ماشین قسط خونه اجاره خونه رو در بیارم. و معمولا بیکاری که میشه تظاهرات و اینها هم زیاد میشه. میگه که آلبرتو فرناندز به عنوان رئیس جمهوری جدید آرژانتین برگزیده شد و اما توافق اعضای اتحادیه اروپا با تمدید مهلت برکسیت تا پایان ژانویه سال 2020، یعنی اون چیزی رو که آقای بوریس جانسون گفته بود نتونست عمل کنه. گفت من اگه بشم پرایم مینیستر یا صدر اعظم انگلستان به موقع کار خارج شدن انگلستان از اتحادیه اروپا رو درست میکنم، ولی نتونست. دوستان آتش سوزی در کالیفرنیا یا آمریکا متاسفانه هم شمال به اصطلاح کالیفرنیا هم جنوب کالیفرنیا 190 هزار نفر رو مجبور کردن که از اون منطقه خارج بشن و عکسایی که نشون میده واقعا آدم دلش میسوزه و کباب میشه برای مردم. و امیدوارم که این دوستان ما که در کالیفرنیا هستن از پتیک گرفته تا سعید و دیگران امن باشن و از این آتش که به نظر میرسه خدا میخواد یه ذره چشمی به اینا نشون بده که بگه این حالا تازه آتش معمولیه، ببین آتش جهنم چی میشه. آتش سوزی در ایالت کالیفرنیا غرب آمریکا که از چهارشنبه 23 اکتبر شروع شد سبب بیجا شدن 190 هزار نفر از ساکنان این منطقه شد. به گزارش رویترز این آتش سوزی در شمال سان فرانسیسکو یا در شمال سان فرانسیسکو آغاز شد. آتش نشان‌ها سعی کردند آن را خاموش کنند اما به دلیل وزش باد شدید این آتش سوزی گسترش یافت. بر اساس این گزارش اکنون این آتش سوزی منطقه بزرگی به وسعت 20 هزار هکتار را سوزانده است. مارک شنارد عضو مرکز پیشبینی هواشناسی NWS گفت هشدارهای باد شدید و پرچم قرمز در شمال امروز حدود 11 صبح منقضی شد. در اثر این آتش سوزی 190 هزار نفر از منطقه بیجار شدند و منطقه تخلیه شده است. دلیل اصلی این واقعه هنوز روشن نیست. این ممکنه در سان فرانسیسکو و معلوم نباشه، ولی جاهای دیگه کالیفرنیا گفتن یه شرکت برقی این وسائلش رو توی ایران میگفتن مقره، اون چیزایی که به اصطلاح قرار میگیره روی میله‌های آهنی یا روی چوب و روش سیم رد میشه، بعضی وقتا اینا اگه ترک خورده باشه شکسته باشه مخصوصا پایه‌ها آهنی باشه آهن میشه برق منفی، اونا شروع میکنن جرقه زدن و این جرقه زدن باعث آتش سوزی میشه، مخصوصا اگر در یه جایی مثل کالیفرنیا باشه که خشک هست و آماده آتش سوزی. توی ویرجینیا همچین اتفاقی نمیفته و شاید هم به همین دلیل هست که ما اینجا خیلی از این نوع آتش سوزی ها نداریم. و اما حالا میگه چگونه ابوبکر البغدادی درگیری به اصطلاح چگونه ردگیری شد، خیلی ها ردگیری رو یکم این بر اونور بخونید میشه درگیری. بی بی سی توضیح میده، میگه پیش از آن که دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا خبر قتل ابوبکر بغدادی رهبر داعش، البته این احمق شب قبلش نوشته بود که یه خبر بزرگ داره اتفاق میفته، بعد بهش گفتن بابا این
خبرهای محرمانن تو نباید بگی. گفته بود خب میخوام خبرنگارا نرن روزی شنبه گلف بازی کنن، میخوام اینجا باشن، تعدادشون زیاد باشه وقتی من میام توضیح بدم. وقتی هم توضیح داد، سوالاتی که کردن باز چند تا از اطلاعات محرمانه و خیلی محرمانه رو که نباید میگفت گفت. یعنی این مردک اصلا نه اختیار مغزش رو داره، نه اختیار دهانش رو داره، نه اختیار شلوار و زیر شکمش رو داره. و اما دستگاه اطلاعاتی عراق و شبه نظامیان کرد سوریه در درگیری و یافتن نهانگاه ابوبکر بغدادی برای خود سهم اصلی را قائل شده بودند. رسانه‌های عراقی از منابعی در دستگاه اطلاعاتی کشورشان نقل کردند که از طریق راننده‌ای که ابوبکر بغدادی و خانواده‌اش را به نهانگاه برده و همچنین با دستگیری دو عراقی مرتبط با وی به محل دقیق اختفای او پی بردند و این اطلاعات را در اختیار آمریکایی‌ها قرار داده بودند. همزمان میدونید چرا 25 میلیون دلار جایزه گذاشتن. خب هر کدوم از اینا میان امیدوارن که این جایزه رو بگیرن و من نمیدونم حالا آمریکا به اینها پولی هم میده یا میگه خب گفتی خبر دادی که خبر دادی، برو حالا منتظر باش تا اطرافیان این بیاد و خودت و خانوادت رو به اصطلاح به سزای اعمالت برسونن. احتمالاً اونا باید از اون کشور دیگه برن و تا آخر عمرشون مخفی زندگی کنن، چون طرفداران عقیدتی این ابوبکر بغدادی و آیسیس و اینها شوخی موخی حالیشون نیست. شما ببینید این رهبری که با جلیقه انتحاری میخوابه دیگه، اون رهرواش یا دنبال رواش چه کسایی هستن. همزمان مظلوم عبدی فرمانده شبه نظامیان کرد سوریه توییت کرد که به دام افتادن ابوبکر بغدادی نتیجه 5 ماه همکاری نیروهای او با آمریکا بوده است. بلافاصله پس از آنکه دونالد ترامپ در کاخ سفید جزئیات قتل رهبر داعش را شرح داد، ریدور خلیل سخنگوی نیروهای کرد سوریه در جمع خبرنگاران علاوه بر تکرار حرفهای فرماندهش مظلوم عبدی گفت نه تنها محل دقیق نهانگاه رهبر داعش را همرزمان او به آمریکا اطلاع دادند، بلکه این نیروها از یک ماه پیش از این نهانگاه خبر داشتند ولی عملیات نظامی ترکیه در شمال شرقی سوریه به دام انداختن ابوبکر بغدادی و قتل او را به تأخیر انداخت. دونالد ترامپ گرچه هم از کمک عراق هم از کمک کردها در عملیات قتل ابوبکر بغدادی سپاسگزاری کرد، اما هیچ توضیحی درباره نقش این دو در این عملیات نداد. سپاسگزاری او با توضیحات و جزئیات بیشتری همراه نباشد را نمیتواند تایید بر نقش دانست. این حالا یعنی روزنامه ها اینجوری می‌نویسن که دستگاه اطلاعاتی عراق و نیروهای کرد برای خود قائلن. جالبه که عراق به روسیه خبر داده که ما می‌خوایم در اون منطقه حمله کنیم، ولی به دموکراتای اینجا رئیس مجلس و دیگران خبر نداده. و حالا کی باشه که همینم شروع بشه، 2-3 روز که گذشت، چون حالا گرمه و فکر می‌کنن این موضوع خیلی، 2-3 روز که گذشت به اصطلاح اشکالاش بیرون بیاد که این باز چه کارایی کرده، چون این نمیشه یک کاری رو درست انجام بده در زندگی ننگین 72 یا 73 سالش. بله، میگه که اما آنچه در اظهارات سخنگوی شبه نظامیان کرد سوری جلب نظر میکند تأکید بر حضور ابوبکر بغدادی در منطقه است که ترکیه در آن نفوذ مستقیم نظامی دارد و این اتهام که ترکیه رهبر داعش و پیروانش را در سرزمین‌های زیر کنترلش در خاک سوریه پناه داده است. ابوبکر بغدادی در روستای بریشا کشته شد که با مرز ترکیه فاصله زیادی ندارد.
این بخش از خاک سوریه در کنترل شورشیان مسلح سوری است که از پشتیبانی ترکیه برخوردارند و ارتش ترکیه جب خرد و خریه اونجا. بس دیگه، بیش از این وقتمون رو با این احمق نادانی که اینجوری هم کشته شد تلف نکنیم. و اما در آمریکا حسنی که داره، اینایی که مسئول هستن وقتی یک کار اشتباه و خطا میکنن فوری ژورنالیستای اینجا، این خبرنگاران محقق که میرن تحقیق میکنن، نه مثل من و شما از روی اینترنت یه چیزی میخونن و به اسم خودشون تموم میکنن، اینا محققن، میرن دنبالش تحقیق میکنن، جستجو میکنن و بهشون میگن اینوستیگیتور ژورنالیست. اینها گفتن این آقای میر دی بلازیو یک آقای قد بلندی هست، زنش هم سیاه پوسته. میدونید شهردار بودن نیویورک از فرماندار بودن استان نیویورک مهمتره، و این تا چند مدت پیشم میگفت که من میخوام رئیس جمهور بشم، بعد دید مردم اصلا محل بهش نمیذارن، رفت کنار، از نامزدی ریاست جمهوری آمریکا دست کشید. ولی میگه که این آقای دی بلازیو آمده پلیس نیویورک و سکیوریتی و اینها رو استفاده کرده برای که پسر دستگلش رو ببرن دانشگاه ییل و برگردونن. حالا گندش بالا اومده، میگه که repeatedly، یعنی کار یه بار دوبار هم نبوده و این کار رو انجام داده. من نمیدونم اینایی که پول دارن به کجا میرسه که اینجوری میشه بعضشون. کسی انجمنی به نام انجمن ندا میشناسه؟ چون اون بنده خدا ندا وقتی کشته شد یه دفعه رادیو ندا، تمر پستی ندا، تلویزیون ندا، اینا درست شد. حالا این نمیدونم، این انجمن ندا البته یک نوشته ای رو نوشته و رجوی و سازمان مجاهدین رو مسخره کرده، چون میدونید چند سال پیش رجوی افراد رو جمع کرد گفت بیان بشینید و بگید آیا حاضر هستید، اونا میگفتن حاضر حاضر حاضر، ولی خودش غائب شد. حالا این به شوخی نوشته که حاضر حاضر حاضر، بعد آخرش میگه رهبر همیشه در صحنه و شیر شجاع مقاومت از سرزمینی گرم و سوزان مسعود رجوی، تاریخش هم گذاشته امروز 6 آبان 1398، نوشته رود خروشان خون شهیدان در پرتو مهر تابان مقاومت آزادی ایران ضامن پیروزی محتوم خلق ماست، مسعود رجوی. بعد نوشته ضمناً، آها این نوشته از سرزمینی گرم و سوزان منظورش جهنمه، چون نوشته ضمناً دوستان من در اینجا جنابان صدام، شم، خولی و سلام میرسانند. این هم ببینیم انجمن ندا یا هر کی هست، اگر دوست داشته باشه میتونه بیاد مصاحبه‌ای داشته باشه. یه خبر خوب دارم، جمعه اول نوامبر ساعت 12 ظهر به وقت نیویورک باز با دوستان از کانون آوا خواهیم بود به احتمال 99%، و هنوز نمیدونم کدام یک از این دوستان مهمان برنامه هستن، ما هم مثل شما منتظر خواهیم بود. این دوست ما آقای پتیک خیلی علاقه زیادی داره به این فیلم هایی که از هواپیمایی که سقوط کردن و بعد تحقیق میکنن اینها، به اصطلاح گزارش تهیه میکنن، اینم میشینه نگاه میکنه. میگه که نمایش جدید سقوط هواپیمای امشب مختص به هواپیمای ایرفلوت پرواز 821 بود که منجر به کشته شدن 88 نفر گردید، تمام سرنشینان. راستی چرا میگوییم سرنشینان؟ میدونید در همین رابطه یه جوکیه، یکی از دوستان به اصطلاح میخواست بلیط هواپیما بخره، به دوستش گفت که ته هواپیما بلیط بخر. گفت چرا؟ گفت چون هر وقت اتفاق میفته میگن سرنشینان هواپیما زخمی شدن، کشته شدن، و اون ته مثل که سالمتر و بیخطرتره، هیچ وقت نمیشنو که نوشته باشن یا گفته باشن ته نشینان هواپیما کشته شدن. راستی چرا میگن سرنشینان؟ پس از تحقیقات فراوان
عدم شایستگی خلبان برای جت 737 و همچنین مستی او و نور علانو هواپیمای 737 میدونید که الان از رده خارجشون کردن تا دستگاه‌هایی رو نصب کنن، گویا یه اشکالی داشته. اگه خلبان بلد بوده این اشکال رو میتونسته رفع کنه، ولی گویا به خلبانها درس نداده بودن. حالا اینجا که این خلبانه دیگه مستم بوده، برای پتیک نوشتن که خب ماها تا بچه هستیم، پلیس میبینیم، خلبان میبینیم، افسر میبینیم، اینا یه شور و عشق و اینهایی داره، ولی من از زمانی که تو آلمان بودم و اون فرانکفورت فرودگاه رفت آمدی داشتم، این حالا تازه اون وقتا خیلی خوب بود، هواپیمایا یک قرب و ارزش و منزلتی داشتن، خلبانها، مهموندارا اینا، ولی همیشه با خودم فکر میکردم که چه زندگی بدی اینا دارن. شما فکرش بکنید، مثلا راننده کامیون میگن از اینجا تا کالیفرنیا باید بشینه تنها بره، ولی خب هر جا دوست داشت میزنه کنار. و این بیچاره خلبانها شما نمیدونید چه فشاری روی اینها هست، از لحاظ ساعتهای پرواز، از لحاظ کمخوابی، از لحاظ دوری از خانواده. و بعد خودتون الان تصور کنید نشستید اون جلو توی هواپیما، یه صندلی همینجوری، من و شما یه روز سوار میشیم از اینجا، حالا یا به ترکیه یا به آلمان یا هر جایی، 4 سال، 5 سال، 8 سال، 7 سال میپریم، تا 2 روز هر کی زنگ میزنه میگیم ما خسته، اینجا میگنش جت لگ داریم، تغییر زمان داریم. این بیچاره ها از این هواپیما به اون هواپیما، از این هتل به اون هتل، و بله خیلی هم شیک و مرتب میان، لباس های اتو شده، و وقتی میرن اونجا میشینن. و بابا صد رحمت به راننده اتوبوس، راننده اتوبوس میتونه با 4 نفر صحبت کنه، راننده تاکسی میتونه با 4 نفر صحبت کنه، این خلبان و کمک خلبان توی اون سوراخ. و از موقعی که 2001 هم این ماجرای مثلا هواپیما و اون تروریست ها زدن به ساختمون های دوقلوی نیویورک و پنتاگون و پنسیلوانیا و اینها، که دیگه اون در رو باید قفل و زنجیر کنن و اینا حقیقتا زندانی هستن. حالا چرا طرف مسه؟ مثلا این میبینی به وقت خودش، کشور خودش، اون موقع شبه، حالا اینجا روزه، و این مثلا عادت داره یکم مشروب بخوره. اینا مشکلاتی که نادیده گرفته میشه. و هر روز من یه دوستی داشتم، این آقای یزدانی توی یونایتد کار میکرد و میگفت که هر از چند ماهی جمعمون میکنن، میگن که باید مثلا 1000 تا رو اخراج کنیم، همه نگاهی هم میکنن، خب هر بدبختی اخراج بشه خونهشو از دست میده، ماشینشو از دست میده، یا اینکه حقوقتون رو انقدر کم کنیم، همه میگن خب حقوقمون کم کنیم، فعلا از چیزای غیر واجب میزنیم یا میریم یه کار دیگه پیدا میکنیم. ولی یه دفعه اینجا بهش میگن یه ورقه صورتی رنگ یا زردی رو میدن دست طرف، برو به سلامت. بله میگه که بله خاک بر سر شرکت های هوایی و همچنین کنترلرهای فرودگاه. قابل ذکر است که یکی از مسافران در همان لحظات اول و با شنیدن سخنان خلبان از بلندگو به مست بودن او پی برده و بلافاصله به دوستش در انگلستان تکست فرستاده به امید آن روزی که نسل بیلیاقت و الکلی از جامعه رخت بربندد. آقای پتیک ممنون و متشکرم. راستی من و شما به عنوان مسافر اگه یکم ما سر صدا کنیم، خلبان و این مهموندارا و اینها میان میگن شما نظم اینجا رو به هم زدی، برو بیرون با پرواز بعدی، یا شاید هم اصلا پرواز نکن. ولی اینها اگر کارهای غیرقانونی کنن، اگر مست باشن، من و شما به عنوان مسافر چه کار میتونیم انجام بدیم؟ خب از خبرهای بد و به اصطلاح غمگین بیایم بیرون و بریم سراغ این خبری که یکی از دوستان برامون فرستاده و نوشته که شخصی رفت خواستگاری، یارو میره خواستگاری، ازش میپرسن شغلتون چیه؟ روش نمیشه بگه که من چوپانم، میگه دامنه کو نمایشگاه گوسفند دارم. در همین رابطه یه جوک دیگه ای بود که یه فیلمی هم ساخته بود
به اصطلاح ایران، تلویزیون ایران سعی میکنه که خودش رو از لحاظ فیلمای مردم مشغولی و سر کار گذاشتن از ترکیه و اینها عقب نندازه. و توی اونم یه نفر رفته بود خواستگاری، گویا این آقا قصاب بود و وقتی بهش میگن که شما چه کار میکنی، میگفت که من نمایشگاه و پارت فروشی، پارت فروشی یعنی قطعات، قطعات فروشی بره و گاو و اینها رو دارم. اینم از جوکایی که ممکنه برای من و شما در خارج معنی نده، چون اینجا هر کدوم از ما هر کاری میکنیم با افتخار این کار رو انجام میدیم. و گفتم بهتون طرف دکتره، میاد اینجا میره تو فروشگاهی که قسمت سوپرمارکتش سبزی و میوه جا میده، آقا دبیر بوده، میاد اینجا میره رانندگی میکنه، ولی با افتخار بچه هاشون رو میفرستن دانشگاه. و همین که بعدن میبینه بچه امروز مجبور نیست در کشوری مثل ایران زیر حکومت جنایتکار آخوندها به اصطلاح زندگی کنه، اون تمام خستگی ها و احیانا اگر یکم هم ناراضی بوده اون زمان، بله من 4 صبح بلند میشدم میرفتم 11 شب میمدم، یعنی بعد که میرسیدم خونه دوباره بچه ها خواب، صبح که میری بچه ها خواب، شب که میای بچه ها خواب، شنبه و یه شنبه برو به کارهای دیگه برس و اینها تا بتونی اینها رو به اصطلاح با موفقیت بزرگ کنی. ولی خب خوشحالم و اونها هم آمدند و به من گفتن، بچه هم یه روز گفتن که ما حالا که رفتیم سر کار و آمریکایی ها رو میبینیم که هر کدومشون 100,000 تا 200,000 تا بدهکارن، میفهمیم که شما و مادرمون چقدر زحمت کشید. امیدوارم که فرزندان شما هم موفق باشن و هرچه شما کار مشکل و به اصطلاح با دردسری انجام میدید، همون که مثل بیل زدن و درخت کاشتن و باغبونیه، شما خسته میشی ولی وقتی میشینی اون درخت رو میبینی یا زیر سایش میشینی یا میوهش، همین الان که صحبت میکنم نوه من آمد اینجا و قراره که چند ساعتی اینجا باشه، اینا رو که میبینی گل از گلت، میگم گل از گلت باز میشه، در صورت خستگی رفع میشه. و اما نیروهای ویژه ضد تروریسم عراق در خیابانهای بغداد مستقر شده، ضد تروریسم یا ضد شورش، نیروهای ویژه ضد تروریسم عراق روز یکشنبه 27 اکتبر دیروز اعلام کردند که به دستور عادل عبدالمهدی نخست وزیر برای حفاظت از این شده ماجرای ایران. ایران در زمان شاه نیروهای ضد شورش نداشت، متاسفانه شاه چون برداشت درستی نداشت، چون نمیدونست و فکر میکرد همه کارها رو باید خودش انجام بده، به حرف دیگران اعتماد نداشت که بابا ممکنه چند نفرم مخالف تو باشن اینها، و فکر میکرد همه ایرانی ها جانم فدای شاه هست و نمیدونم جاوید شاه، این نیروی ضد شورش نداشت. و وقتی که مردم آمدن تو خیابونها و شورش کردن، یا به قول شاه الله یا شورشیان آمدن شورش کردن، اون موقع مجبور شد نیروی شهربانی و نیروی، مثلا تو شیراز اینجوری بود، تو اصفهان زرهی اصفهان را آورده بود، اینا اشتباه محض بود و حتی آقای سرهنگ بهروز سرشار این رو گفته که به جای شهربانی، به جای نیروهای ضد شورش استفاده از ارتش غلط بود و اون شد که شد. و اما دمشق با استقبال از تصمیم کردها در ترک مناطق هممرز ترکیه گفت آنکارا به تجاوزاتش پایان دهد. خبرگزاری رسمی سوریه روز یکشنبه 5 آبان 27 اکتبر اعلام کرد نیروهای ترکیه و ارتش سوریه در شمال این کشور نزدیک شهر مرزی، خلاصه اونجا همونجوری که گفتم ریخته به هم، آقای ترامپ هم گفت این کردا برن مواظب نفت ها باشن، ما برای نفت می جنگیم، ولی این کشورها هزاران سال هست که با هم دارن می جنگن، برادر کشی، کازین کشی، کازین کشی یعنی پسر عمو، پسر دایی، پسر عمه،
اینا اونجا رواج داره و ما نمیتونیم این رو عوض کنیم و حق بهش بدیم. وقتی هم که این کاره ای نبود و یک آدم معمولی بود ولی حرف زیاد میزد، همون موقع هم گفته بود ما تو عراق چی کار داریم، ما تو میدلیست چی کار داریم. و بعدن که یک کمی یاد گرفت گفت خب اگه اونجا هم هستیم ما باید برامون نفتشون مهم باشه و اگر میریم ازشون حفاظت میکنیم باید پول ارتش رو از اونا بگیریم، که تا امروز همچین اتفاقی نیفتاده. پول ارتش رو من و شما میدیم که توی آمریکا کار میکنیم و هر 100 دلاری که در میاریم 30 دلار اولش رو دولت میگیره. اون پولدارایی مثل ترامپ، اون شارلاتانای دیگه‌ای مثل ترامپ، اونا مالیات نمیدن. چجوری نمیدن؟ من بلد نیستم، شما برید یاد بگیرید. شلیک پلیس به جدایی طلبان کاتالونیا 6 تن در بارسلون مجروح شدن. یه دوستی داریم ایشون اسپانیا زندگی میکنه، به منم گفتم اگه بازنشست شدی بیا اسپانیا زندگی کن و اینجا خیلی خرج کمه، زندگی آرومه، ازش بپرسیم حالا اونجا چه خبر. چون این کاتالونیا یه جاهای قدیمی که اسمشون و اینها مال اون موقع هست، اینا میگن ما نمیخوام جزء اسپانیا باشیم، میخوام جدا بشیم. یه دوبارم شلوغ شد و عوض شد و رئیس جمهور رو نمیدونم فلان اینا، ولی هنوز تکلیفش معلوم نیست و نمیدونم از لحاظ United Nations سازمان ملل اینها چه شرایطی رو دارن. به عنوان یک کشور مستقل هستن و چجوری هست. اگه کسی در این مورد چیزی میدونه لطف کنه با این شماره تلفن 3 بله 202 695 2573 به وسیله پیام گذاشتن توضیح مختصری بده. اگه قبلش روی کاغذ بنویسید خیلی بهتر میشه، تکرار مکررات نمی کنی. دهمین روز اعتراضات لبنان، زنجیره انسانی معترضان در سراسر کشور. عکسای زیادی هست که اینها کنار دریا هم دستهاشون رو به دست هم دادن و اعتراض میکنن و بهتون گفتم پاکستان هم به زودی شلوغ خواهد شد، چون رهبران مردم یا شورشیا از مردم خواستن که بیان به خیابونها. از اون طرف پلیس و دولت هم داره خودشو آماده میکنه برای برخورد با شورشیان. و اما میگه از هر 11 آلمانی یک نفر قربانی آزار جنسی در محیط کار است. باورتون میشه؟ آلمان از هر 11 نفر یک نفر قربانی آزار جنسی در محیط کار است. این کلمه قربانی رو اینجوری نباید استفاده کنم. بله، فرانسوی ایرانی تبار برنده جایزه نوبل توسعه پایدار شد. آرش درنبخش، حقوقدان فرانسوی ایرانی تبار، بذارید من عکس ایشون رو بهتون نشون بدم اینجا بیشتر بخوانید. و این ماجرای نوبل هم خیلی جالب است. اگری و کلوز این آغاز، بیارمش بالاتر. ما بهشون تبریک میگیم، به خانواده اونا تبریک میگیم، به شما به عنوان خانواده بزرگ ایشون تبریک میگیم و هر که ایرانی باشه و کار خوبی انجام بده ما همه خوشحال میشیم، ولی اگر کسی باشه کار بدی انجام بده صداشو در نمیاریم و یواشکی ازش میگذریم. آرش درنبخش، فرانسوی ایرانی تبار، برنده جایزه نوبل توسعه پایدار شد. میگه که به گزارش روزنامه لافیگارو چاپ پاریس، آقای درنبخش این جایزه را به دلیل تلاش‌هایش در جهت مبارزه با هدر رفتن مواد غذایی و تصویب قوانین ضد اسراف به خود اختصاص داده است. وی پیشتر کتابی با عنوان منیفست علیه هدر رفتن مواد غذایی منتشر کرده بود. منیفست رو میشه تو فارسی بگیم اساسنامه. منیفست علیه هدر رفتن مواد غذایی منتشر کرده بود. این کتاب جایزه ادگارد فور برای بهترین کتاب سیاسی سال را برای اون به همراه آورد. حالا روزی که با خانم دکتر بهیه جیلانی صحبت کنیم در این مورد هم از ایشون میپرسیم و
صحبت میکنیم. و اما سازوکار جدید آمریکا برای تجارت اقلام انسان دوستانه با ایران میگه که بذارید بیشتر بخوانیم. بله، وزارت خزانه‌داری آمریکا روز جمعه 25 اکتبر 3 آبان اعلام کرد سازوکار انسان دوستانه جدیدی وضع کرده است تا با بالا بردن شفافیت مالی روند ارسال غذا، دارو و سایر اقلام انسان دوستانه برای مردم ایران را تسهیل کند. مقامات ایالات متحده گفتند این امر با هدف افزایش شفافیت و مبارزه با پولشویی انجام می شود تا جمهوری اسلامی نتواند از پوشش کمک های انسان دوستانه برای پیشبرد فعالیت های توسعه طلبانه موشکی خود استفاده کند. به گزارش خبرگزاری فرانسه، دولت آمریکا در این راستا از نهادهای خارجی خواهان تجارت انسان دوستانه با ایران خواسته است گزارش های ریز خود را از صدور این دست اقلام به ایران به این کشور ارسال کند. مقامات دولت آمریکا میگویند سازوکار جدید به بانک ها و دولت های خارجی اجازه میدهد با نمایش اطلاعات ریز مبادلات خود به واشنگتن همراهی خود را با تحریم ها به صورت شفاف نشان دهند و از ریسک بکاهند. برایان هوک رئیس دفتر ایران در وزارت خارجه آمریکا در بیانیه ای گفت سازوکار انسانی جدید به شرکت های خصوصی، نهادهای مالی و دولت های خارجی اجازه می دهد تا از جانب مردم ایران وارد تجارت انسان دوستانه مشروع شود، در همان حال که خطر سردرآوردن پول در دست های اشتباه را کاهش می دهد. ببینیم و تعریف کنیم، چون همیشه کلاشان، دزدها، آخوندا، جنایتکاران چند قدم جلوتر از افرادی هستند که قانونگذار هستند. و دیدید که تحریم ها به کجا رسید، وسائل رو چه کسایی بردن، با چه بانک هایی به اصطلاح زده بند کردن و که چند تاشون هم دستگیر شدن و اینها بمانه. I'm a personal travel agent and I'm excited to welcome you. خیلی هم خوب، هر وقت خواستیم جایی بریم با شما تماس میگیریم. بله، دوستی برامون نوشته که ممنونم از لحاظ آتش سوزی در کالیفرنیا، آتش در خونه کلیمی هاست، وست بود و بقیه ماها همه به گوزی بندیم و چوسی پیور. خب اینم از این لحاظ. یکی هم پیغام گذاشته که بعداً گوش میدیم، اگر قابل پخش بود در برنامه ازش استفاده میکنیم، اگر هم نه میندازیم در سطل آشغال. به قول دوستمون سعید گفت اینا آشغالن، حرفاشون رو هم بنداز در سطل آشغال. اون رو هم خوندیم و اون مسعود رجبی رو هم نشون دادیم. هند بای هند پیپل. آها، این باز از لبنان بهتون گفتم در جاهای مختلف. این یه عکسیه که کنار دریا، اینجا بهتون نشون بدم، اینو صبح توی توییتر برای من با اون قسمت What's Happening فرستادن. میگه هند بای هند پیپل آر فورمینگ ا هیومن چین، میگه دست در دست مردم مثل یک زنجیر به اصطلاح دارن از اتحاد لبنان صحبت میکنن. این هم از این. و اون رو هم نشون دادیم، ببینیم که بس که از این وری باید بریم. خب این رو هم نشون دادیم، میر دو بلازیو، این هم گفتیم و این رو هم گفتیم. ببخشید که یک کمی من خبرها رو مثل که تون تون گفتم، حالا باید اینا رو برگردونم و خبرهای جدید رو بیارم، چون اگه همون موقع پاک کنم یه وقت می‌بینید این فولدر یا پوشه جا به جا میشه. خب برمیگردیم باز به ماجراهای ترامپ.
ترامپ اینجا اولا آمریکایی‌ها بعضی چیزاشون واقعا الکی و بیخوده، مثلا یه بازی بیسبال دارن که همون مثل هفت سنگ خودمونه، یکی با یه چوب میزنه به یه توپی، اون میدوه میره تا اون میدوه بعد اون یکی بره اینجا اینا. این برای خودشون الکی میگن World Series، بازی‌های جهانی، اصلا بازی تو آمریکا بین دو تا تیم آمریکا، و همش تبلیغه، همش فروشه، همش اینه که مردم مشغول کنن. و بدم نیست، بهتره که به پلیتیک، به سیاست و اینها مشغول کنن، جر و دعوا و ناراحتی میخورن مینوشن، چند سبایی که زنده هستن پول بلیط های گزاف میدن. و رسمه که رئیس جمهور میره تو یکی از این بازی ها توپ اول رو این به اصطلاح میندازه. و این ترامپ چون نه ورزشکاره نه دستش هیچ وقت به توپ خورده و هیکل قناسی داره، گفته که من توپ نمیندازم ولی میرم اونجا. دیروز وقتی رفته اونجا، مردم وقتی معرفی کردن و حالا رئیس جمهور آمریکا، مردم هوش کردن. اینجا بهش میگن بو، به جای هو میگن بو، میگن بو. بعدم شروع کردن lock him up، شعاری رو که اون جنرال فلین احمق را انداخته بود تو تظاهرات سال 2016 برای رئیس جمهوری و هر جا این ترامپ بود میگفتن lock her up، یعنی کلینتون رو دستگیر کن. دیروز تبدیل شده بود به lock him up، یعنی اینو دستگیر کنید، یعنی ترامپ شارلاتان. کجا؟ تو واشنگتن. چند تا بلاک اون وقتر زمین بازی نشد. بله، حالا اینجا میگه که ناآرامی های لبنان، هواداران حزب الله با معترضان درگیر شدند. این درگیری ها تنها ساعاتی پس از سخنرانی میشل اون رئیس جمهوری لبنان صورت گرفت. ورد از سخنان خود، معترضان را به گفتگو درباره مطالبات خود دعوت کرد. بازم آفرین بر او. میگه که اردوغان از آمریکا خواست فرمانده نیروهای کرد را تحویل ترکیه دهد. باورتون میشه؟ آشوب در عراق، معترضان دفتر دو گروه شیعه در جنوب کشور را آتش زدند. بذارید یه چند تا خبر هم از جاهای دیگه براتون بخونم. و امروز برنامه رو ما ساعت 2:30 یعنی 13 دقیقه دیگه به پایان میبریم، چون اصلا قرار نبود امروز برنامه داشته باشم، چون برنامه کاری که داشتم از صبح عوض شد به عصر. ما هم مثل شما عادت کردیم، مثل این گنجشکایی که بچگی چه کارهای غلطی انجام میدادیم و گنجشکا رو میگرفتن دود سیگار بهشون میدادن، این بیچاره گنجشکا، ما که از مدرسه میمدیم اینا زودتر از ما توی حیات جریک جریک میکردن و منتظر دود سیگار بودن. و اما آهان، من گوگل رو زدم به جای گویا. چی شد گویا؟ کجا رفتی گویا؟ ناگویا شدی؟ آهان، یه دوستی که قلم میزنه و روزنامه نگاره، من چند مدت پیش ازش دعوت کرده بودم، ایشون جواب نداد. تا دیروز برای من نوشته بود ببخشید من دیر جواب دادم، خوشحال میشم مهمون شما باشم. منم براش نوشتم خب فردا میخوای ساعت 2 به وقت نیویورک مهمان ما باشی؟ همون موقع من فکر نکردم آدمی که اینقدر دیر به دیر ایمیل و ایناش چک میکنه، این یکی هم رابط 2 ماه دیگه جواب میده. در صورت کارمون خیلی خرابه. کسی که خودش رو در میدیا، در رسانه میدونه، باید ریسپانسیو باشه، باید جوابگوی مردم باشه، اونم خیلی سریع. الان شما بیاین توی فیسبوک ما نگاه کنین، میگه این ماکسیموم 2 ساعته به شما جواب میده. من بارها گفتم اگه یه زمانی برسه که نتونم، به جای اینکه بیام به دیگران فخر بفروشم و بگم ما انقدر بیننده داریم که وقت نداریم بهتون جواب بدیم، یعنی ببخشید برو گم شو، چرا مزاحم من میشی، خیلی قشنگ می نویسیم که ما به دلیل داشتن بیننده های زیاد، از اینکه شما لطف کردید این نوشته این پیام رو فرستادید تشکر میکنیم، ولی امکان تماس با شما نیست، یعنی ول معطلی، بی خود معطل وای نست. و اما میگه آیا هنوز سازمان اطلاعات سپاهی وجود دارد؟
بعد از اون و خبرهای زم انقدر گفتن که پدرش و اینها چیز بودن که پدرش یه اطلاعیه داد آیت الله زم، این از قدیم تو کارهای فیلم برداری اینها بوده، بچه هم به همین خاطر رفته بود و اینها، بعدم که سر از فرانسه و ترکیه و اینها در آورد و حالا که میگن اسیره و گرفتنش در دست سپاهیان، ولی چقدر دروغ بگن چقدر راست من نمیدونم. اون یه اطلاعیه دفترش صادر کرده که ما هیچ در دستگیری پسرمون نقشی نداشتیم، در لو دادنش نقشی نداشتیم و گویا این میخواسته بیاد عراق مادرش رو ببینه که مادرش برای زیارت رفته بوده، از طرفی یه نفرم گفته که آیت الله سیستانی میخواد ببینته. دیگه داستانا رو شما بیشتر و بهتر از من میدونید، اونو نگیم، ولی این مهمه. میگه امکان ارتباط پرونده رونالد مارشال و فریباه عادل‌خواه با دستگیری روح الله زم. این جالبه، بخونیم ببینیم چی میگه. میگه که دلیل بازداشت رونالد مارشال دوستی با فریبا عادل‌خواه بوده. وکیل مدافع فریبا عادل‌خواه و رونالد مارشال اعلام کرد که دو بار با موکلانش ملاقات کرده و پرونده آنان هنوز به دادگاه ارسال نشده است. سعید دهقان روز دوشنبه ششم مهر در مصاحبه، یعنی همین بود، در مصاحبه با خبرگزاری ایسنا گفت که به نظر میرسد دلیل دستگیری آقای مارشال ارتباط دوستی او با خانم عادل‌خواه بوده است. به گفته آقای دهقان فریبا عادل‌خواه به جاسوسی و رونالد مارشال به اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی متهم شدند، اما هیچ دلیلی یا ادله‌ای برای اتهامات وارده مطرح نشده است. در تیر ماه گذشته چند وبسایت در ایران خبر دادند که فریبا عادل‌خواه پژوهشگر بنیاد مطالعات علوم سیاسی پاریس روز 17 خرداد ماه پس از بازگشت به ایران توسط نیروهای اطلاعات سپاه در خانه خود بازداشت شده است. اجازه بدین عکس اینها رو هم براتون بندازم. یکیش میدونید که این بچه آخوند روح الله زمه، اون دوتای دیگه هم خانم فریبا و اون آقای مارشال هستن. پس از ربوده شدن روح الله زم نیز وزارت خارجه فرانسه تأکید کرد که رونالد مارشال پژوهشگر چند ماه است که در ایران بازداشت است. طبق این بیانیه کنسول فرانسه در تهران توانسته است چند بار با رونالد، حالا اینجا شد رونالد، رونالد مارشال دیدار کند و به او و او به وکیل دسترسی دارد. میدونید که قانونن وقتی یک کشوری شهروند یک کشور دیگر دستگیر میکنه، اولین کاری که میکنن به سفارت اون کشور در جایی هستن، مثلا حالا تو این کیس در سفارت فرانسه خبر میدن که ما یکی از شهروندان شما رو دستگیر کردیم. البته بعضی وقتا این کار رو کشور ایران نمی کنه، چون اصلا نمیخواد بگی ما اینا رو دستگیر کردیم، ولی حالا مثل که این آقا شانس آورده و گفتن و بعد ببینیم چه خواهد شد. و من ربطش نفهمیدم. حالا میگه امکان ارتباط پرونده رونالد مارشال و فریبا با دستگیری نفهمیدم. شما چیز فهمیدید؟ تهدیدهای تو خالی روحانی آقای مجتبی واحدی یه چیزایی نوشته، بنده خدا مجتبی واحدی هم خسته سر کار میشینه پشت این قوطیای یو پی اس و اینها، اونجا کاغذها و فوتوکپی ها و اینها هم معلومه. این بنده خدا فکر کنم از ایران مونده بود واسه بهتر. بله، برادری و عشق بازی زیر منبر، این را هادی خرسندی نوشته درباره حسن روحانی و برادرش که دستگیر شده بود ولی هنوز نرفته زندان، بهش مرخصی دادن. با خوندن این مقاله برنامه امروز رو به پایان میرسونیم. میگه هادی خرسندی نوشته یا گفته آدم باید برود برادر
آخوند حق بازی باشد که رئیس جمهور شده. ماده اول اعلامیه جهانی حقوق بشر میگوید تمام افراد بشر آزاد زاده میشوند و از لحاظ حیثیت و کرامت و حقوق با هم برابرند. همگی دارای عقل و وجدان هستند و باید با یکدیگر با روحیه‌ای برادرانه رفتار کنند. اینکه چرا در 71 سال پیش ببخشید روحیه خواهرانه بین افراد بشر در نظر گرفته نشده و هنوز هم آن را ترمیم نکردن جای پرسش ندارد. به هر حال در دنیای مرد سالار حتی شاعران بزرگ و صاحب نام هم حواسشان به این چیزها نبوده. روزی ما دوباره کبوترهامان را پیدا خواهیم کرد و مهربانی دست زیبایی را خواهد گرفت. روزی که کمترین سرود بوسه است و هر انسان برای هر انسان برادری است. احمد شاملو عزیز، روزی که مهربانی دست زیبایی را خواهد گرفت تکلیف خواهرها چه می شود؟ پرسش فایده ای ندارد. فقط در این دنیای برادری آدم باید دقت کند که برادر چه کسی باشد. آدم نباید برادر یک دختری باشد که کارگری زحمتکش است و برای گرفتن حق کار و دستمزد خود تلاش میکند، وگرنه میگیرند او را مثل برادر سپیده قلیان میزنند و لتوپار میکنند. آدم باید برود برادر آخوند دروغگوی حق بازی شود که رئیس جمهوری یک مملکت فلک زده شده. در این صورت خیلی که بدزدد و گندش در بیاید، موقعی که قرار است برود زندان با آمبولانس می روند آژیرکش می برندش بیمارستان، دفعه دیگر هم که راست راسکی می روند زندان بعد از 2 روز به اون مرخصی سالیانه می دهند که برود در ویلایش استراحت کند. یک منت هم سر سازمان حمایت از زندانیان می گذارند که بفرمایید ما حقوق زندانی را حتی پیش از حد لازم رعایت کردیم. برادری که در مواقع لازم رئیس جمهوری را باد بزن ژاپنی باد میزند، شکر خدا میزان تخلفاتش از اخذ رشوه و فساد اقتصادی و حق بازی های دیگر چندان زیاد است که با همه اعمال نفوذ آقداداش نتوانستند کمتر از 7 سال زندان برایش ببرند که آن هم در آخرین لحظه کردنش 5 سال. برادر سپیده قلیان در آخرین لحظه معلوم شد 2 تا لگد کمتر از دفعه قبلش خورده، بنابراین بسیجی ها با ماشین آژیرکش رفتند 2 تا لگد اضافی رو هم به او زدند و سالم به پایگاه برگشتند. برادر رئیس جمهوری در ضمن به پرداخت 31 میلیارد تومان رد مال هم محکوم شده. معلوم نیست مبلغ اولیه چقدر بوده که این را هم در آخرین لحظه به او تخفیف دادن که مشتری شود. به هر حال باید خمس و زکات آنچه دزدیده پس بدهد تا بالاخره مقامات قضایی و بازپرس و دادستان از او راضی باشند و نیروهای ضربتی جمهوری اسلامی هم تقویت شوند که وقتی میخواهند برادر سپیده قلیان را بزنند کم نیاورند. یکی از یکی پرسید در راهپیمایی مراسم تشییع جنازه آدم باید جلو تابوت باشد یا عقب تابوت؟ گفت فرقی ندارد، مهم این است که توی تابوت نباشد. آدم باید سعی کند برادر کسی نباشد که بی خودی کتک بخوره، بلکه برادر کسی باشد که بتواند بدزدد و بخورد و یک چیزی هم طلبکار باشد. به قول بابا طاهر و بابا هادی، اگر دردم یکی بودی چه بودی؟ اگر غم اندکی بودی چه بودی؟ به جای این همه کبریت نمدار به جیبم فندکی بودی چه بودی؟ منبر بی جوک، عروس بی جهاز. پیش از این که آخوندها به حکومت مطلقه برسند روی منبر فقط حرفهای گریه دار می زدن.
از وقتی رئیس جمهوری آمده همشون شنگول شدن و قبل از آن که دو تا جوک نگوین و جماعت را به خنده نیندازن سر امام حسین را نمی برن. از شومنهای صاحب نام جمهوری اسلامی حضرت آیت الله عظما قرائتی است. ایشان جوکگویی را از همان سال اول انقلاب شکومن آغاز کرد. بله، این تازه ترین جوکی است که سر منبر گفته. من کلیپ ویدیویش را دیدم. میگن یک آقای روی منبر داشت سخنرانی میکرد، دید زیر منبر صدا میآید، سرش را لولا کرد، دید یک دختر پسر رفتن زیر منبرش با هم شوخی میکنند. ناراحت شد که چرا زیر منبر من؟ از اون ور هم میخواست منبرش به هم نخورد. گفت مگر غیرت ندارید؟ مگر شرف ندارید؟ مگر مذهب ندارید؟ پسرک سرش را آورد بیرون، گفت آقا همه چی داریم، جا نداریم. ها ها ها، خنده نداشت. ولی این جور جوک ها زمانی غیر منتظره و خنده دار بود که روحانیت مبارز شهرت مهمان نوازانه امروز را پیدا نکرده بود. خلاصه این مقاله کمی طولانی است و اون عکسی رو که ایشون بهش اشاره کرد که برادر روحانی با بادبزن ژاپنی داره روحانی رو باد میزنه، اینه. من بهتون نشون بدم. بله، که حالا بعدم به 7 سال زندان، بعد کردم 5 سال زندان و حالا آزاده برای مرخصی. من روی فیسبوک، روی توییتر، روی بالاترین یک ویدیویی رو گذاشتم از آقای منصور تایید. منصور تایید هنرپیشه تئاتر، روز جمعه هم در این مورد صحبت کردم. کمدین هم هست و طنز رو یا حقیقت رو به صورت طنز به من و شما میگه. امروز یا توی این ویدیو هم در باره 200مین سال تولد باب صحبت کرده، با هم این رو میبینیم و این ویدیو هم بین برنامه ها پخش میشه و با دیدن این ویدیو من هم از شما خداحافظی میکنم. امیدوارم روز چهارشنبه هم بتونیم با شما باشیم. اگر نبودیم به طور حتم و یقین جمعه با شما خواهیم بود. پس چهارشنبه 50-50 هستیم، جمعه فعلا 100%. این آهنگ بالاتر از خطر یادتون میاد که نشون میداد یه چیزی، فیلم قشنگی بود و بعدم اون نواره میسوخت و اینها. اجازه بدید من این تصویر رو بدم به اینجا و ویدیو رو روشن کنم و از شما خداحافظی کنم و براتون آرزوی بهترین ها رو داشته باشم و به امید دیدار شما چهارشنبه پس فردا، ولی جمعه حتما با شما خواهیم بود. ببینیم امروز اگر 28 دوستان جمعه میشه 1 نوامبر و به احتمال 99% با دوستان کانون آوا خواهیم بود. روز روزگار بر شما خوش. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، شما هم میتونید مهمون ما باشید و شما هم میتونید تلویزیون مردم رو حمایت کنید. تلویزیون مردم از مردم، با مردم، برای مردم و با حمایت مردم. مرسی که با ما بودید. این برنامه رو با دوستانتون هم لطفاً شیر کنید. عنایت الله فرخوند سنگسری هستم و همینطور که میدونی خیلی چیزها بلدم. این بهایی ها همش در حال جشن و سرورن. 2 سال پیش 200مین سال تولد بهاءالله رو جشن گرفتن. امسال هم 200مین سال تولد سید علی محمد باب رو جشن میگیرن. بله، همون امام زمان، مهدی موعود، همون که غائب شده رفته تو چاه. هی عجل الله تعالی فرجه، از این چیزا میگن که برگرده. خب برگشته. بهائی ها خیلی زرنگ هستن. میگن ما 2 تا پیغمبر داریم،
باب و بهاءالله. شما چند تا پیغمبر دارید؟ یکی؟ یا اصلا هیچی؟ میخوان همیشه آس برنده تو دستشون باشه. سید علی محمد باب سید بوده، از خانواده تجار بوده، یعنی آدم مهمی بوده، دستش به دهنش میرسید. 1819 به دنیا اومده، یعنی امسال بله میشه 200 سال، یعنی 200 سالشه. متولد شهر شیرازه، شهر کوروش، تخت جمشید، شهر حافظ و سعدی و گل و بلبل. خوشا شیراز و وضع بیمثالش، خداوندا نگه دار از زبانش. این هم خونش بوده در شیراز که البته دوستان محبت کردن با خاک یکسانش کرد. بله ایرانی بوده. ایران دیگه بهانه نیارین که عربه و ما از عربا خوشمون نمیاد و ما فقط از ایرانیا خوشمون میاد و ایرانیا رو دوست داریم و جون مامانم اینا و اینا. خیلی چیزها بلد بوده و خیلی چیزها نوشته به دو زبان فارسی و عربی. خب برید بخونید، تنبلی نکنید. فارسی عربی هم بلد نیستین، خب برید انگلیسیشو بخونید. نه به قرآن مجید کار انگلیس ها، کار روس ها، کار سیایه، کار اینها، کار اونها هم نبوده. به پیر به پیغمبر از این حرف های صد من یقاز نزنید. از کتاب و پیغمبر خودتون رو سمایه بذارید. چشم. تو 25 سالگی انقدر حرفای باحال میزنه که طاهر قرة العین بهش میپیونده و مریدش میشه و نصف بیشتر اشعارشو به نام اون میگه. فمینیست های دو آتیشه میدونن من چی میگم. گر به تو افتادم نظر چهره به چهره رو به رو، شهد هم غم تو را نکته به نکته مو به مو. به مذهبیون اون موقع گفت من امام زمانم، مهدی موعود، همونی که 1400 سال منتظرش بودید که بیاد عدل و داد بیاره. خب من اومدم دیگه، ولی اونا مسخرش کردن، گفتن برو بابا، برو باب. پیروانش همه از آدم‌های معمولی، امیر، آخوند، دانشمند، همه مبارز. خود باب هم یک مبارزه به تمام معنا. صداشو در نیارید، ولی باب این یک چگوارا، یک زپاتا بود or something like that. میخواست تجدد و عدالت اجتماعی رو بیاره. میگفت معجزه حرامه، بالای منبر رفتن حرامه، آخوند و کشیش بازی حرامه، نفی مطلق آخوند و کشیش. فرهنگ بردباری مذهبی نه خشونت مذهبی، فرهنگ دعوت به استقلال فکری و عدالت بین مردم. اینقدر کلامش رو مردم تأثیر گذاشت و کارش بالا گرفت که امیر کبیر، بله همین میرزا طی‌خان خودمون و ناصرالدین شاه مثل سگ ازش ترسیدن و تو سن 31 سالگی در تبریز، بله همین تبریز خودمون، تیربارانش کردن. قبرش اینجاست توی اسرائیل. حالا تو رو به حضرت عبا ببخشید، جون مادرتون نرید بگی که صهیونیست بوده، برای این که وقتی که پیکرش آوردن اینجا، اینجا خاک کردن، اینجا فلسطین بوده دوستان، فلسطین. بعدن اسرائیل فلسطین رو بگذاریم. 20,000 تا از پیروانش تو همون سالها تو تمام ایران کشتن، به توپ بستن، شمعاجین کردن، قطعه قطعه کردن. کسی هم نه اون موقع نه حالا صداش در نیومد. حالا استاد این جشن تولده یا مجلس عزا؟ شما که همش از خون و خون ریزی داری میگی. را
راست میگی، بزنیم و بکوبیم، یک آهنگ تولد بزنین همچین حال بکنیم. مبارک نه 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 نه، یه آهنگ با حال شیرازی بزنین تولد جشن بگیریم. شهر فرنگی، چو شهر فرنگی.